امشب در 24 خشم نمایندگان جمهوریخواه از پنهانکاری تیم بایدن در پرونده رابرت مالی. 18 سناتور از بازرسی کل وزارت خارجه خواهان تحقیق مستقل شدند. گزارش وال استریت ژورنال از چالش‌های آمریکا برای مقابله با ساخت پهپاد در ایران. مؤسسه تحقیقات تسلیحات جنگی میگه تهران در داخل از قطعات ژاپنی کپی میکنه. بازگشت ابراهیم رئیسی از 3 کشور آفریقایی. سخنگوی دولت گفته این سفر برای توسعه مراکز فناوری بوده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نشریه پولیتیکو میگه دولت بایدن در مورد وضعیت مرخصی رابرت مالی و تحقیقات FBI دربارش پنهانکاری میکنه و جمهوری خواهان به شدت از این موضوع خشمگینن. مایکل مکال رئیس کمیته امور خارجی مجلس نمایندگان گفته هفته آینده از FBI میخواد درباره تحقیقاتش توضیح بده. به گفته پولیتیکو نمایندگان جمهوری خواه میخوان بدونن چه باعث شده مقام ارشد وزارت خارجه به مرخصی بدون حقوق فرستاده بشه و FBI در مورد شروع به تحقیق بکنه. پولیتیکو میگه تعلیق مجوز امنیتی مالی در وزارت خارجه برای دسترسی به اسناد محرمانه و تحقیق FBI در مورد استفاده او از این اسناد مسئله جزئی نمیتونه باشه و پنهانکاری دولت بایدن جدیت موضوع رو برای جمهوری خواهان بیشتر کرده. بنا به گزارش‌ها مالی بعد از تعلیق مجوزش هفته‌ها در وزارت خارجه همچنان مشغول کار بوده. در نامه‌ای که بیل هگرتی و 17 سناتور جمهوری خواه دیگه امروز پنجشنبه به وزارت خارجه فرستادن، از دفتر بازرس کل این وزارتخانه خواسته شده درباره سطح دسترسی آقای مالی به اطلاعات محرمانه بعد از تعلیق مجوزش جزئیات بدن. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر در مورد واکنش‌هایی که نمایندگان جمهوری خواه دارن میدن به موضوع رابرت مالی. آرش. اول از نامه سناتور بیل هگرتی شروع کنیم. همونجوری که شما گفتید 17 نفر دیگه هم از سناتورهای جمهوری خواه زیرش رو امضا کردند. چیزی که من دستگیرم شد فرداد از خوندن این سوالات که فرستاده شده است به دفتر بازرس کل وزارت امور خارجه، چیزی که من دستگیرم شد از این سوالات این است که چقدر کنگره اطلاعاتش کم هست راجع به داستان آقای مالی. از نوع سوالاتی که پرسیدن اینجا از دفتر بازرس کل، چه روزی آقای مالی دسترسیش محدود شده است به مدارک محرمانه، در چه روزی ایشون دسترسیش محدود شده است به جلساتی که تو مدارک محرمانه داشته بررسی می شده و در واقع یک سری سوالات بسیار ابتدایی است. وقتی شما این سوالات رو میخونید که فرستادن به وزارت امور خارجه و ازشون میخوان که در این باره تحقیق بکند. بخش دیگری از این داستان هم این است که به نظر می آید فعلا از این چیز اطلاعاتی که ما داریم این داستان نیست که کاملا همه جزئیاتش مشخص شده باشه. وزارت امور خارجه هر دفعه سمیرا قرایی ازشون سوال کرده بیشتر از زیر سوال فرار کردن و کنگره هم اینجا علاقمند هست که اطلاعات بیشتری در این مورد دست بیاره. آقای بیل هگرتی به خبرنگاران همین 1-2 ساعت پیش داشت میگفتش که این مسئله مهم نیست. در واقع کسایی که دور و بر ایشون بودن، با یکیشون که من صحبت میکردم که نخواستم نامش فاش بشه در این گزارش، و من میگفت FBI وقتی وارد تحقیقات میشه از یک مدیر مسئول رد بالا که در واقع چندین و چند بار یک مشکلی اتفاق افتاده باشه، اون چیزی که ایشون به من گفت FBI نمیاد فقط به خاطر که حالا یه مسئولی اشتباه کرده یه جایی، حالا یه مدرکی رو گذاشته یه جایی که نباید میذاشته، بیاد تحقیقات شروع کنه از اون مدیر. اگر یک کسی اشتباه بکنه بهش اخطار داده میشه، بعضی وقتا این اخطارها چند بار داده میشه، بعد باید بره در واقع در یک دادگاه درونی اونجا در خود اون وزارتخونه پاسخ بده. و بنابراین از اون چیزهایی که من از افرادی که در کنگره شنیدم و از افرادی که دور و بر آقای بیل هگرتی بودن که این مسئله بسیار جدی است، خود آقای بیل هگرتی هم گفت هر امریکایی باید در مورد این مسئله نگران باشد. از اون طرف ما شنیدیم که آقای انتونی بلینکن وزیر امور خارجه در شبکه MSNBC آمریکا ظاهر شد، در شبکه MSNBC ظاهر شد و اونجا سعی کرد که دفاع بکنه از آقای رابرت مالی و گفتش که آقای مالی به کشورش خدمت کرده است. سناتور کریس ون هالن هم دیگر سناتور دموکرات ایالت مریلند، او هم گفتش که در مدتی که آقای مالی رو میشناسه در مورد اطلاعات محرمانه همیشه دیده که ایشون
به خوبی عمل کرده است. به هر جهت فعلا در روز پنجشنبه در حالی که ما داریم این گزارش رو برای شما می‌فرستیم، فشار کنگره داره مخصوصا بخش جمهوری خواه بیشتر می‌شود برای که به دولت بایدن بخواهد بگوید که مرحله بعدی چیست. و در نهایت هم یک مشکل دیگری هم که به نظر میاد دولت بایدن باش دست به گریبان هست، این است که چگونه آقای ملی رو بخواهند جایگزینی براش پیدا بکنن. به این دلیل که طبق قانونی که پارسال در قانون بودجه کشور اضافه شد، اگر قرار باشد که وزارت امور خارجه اون پست دیپلمات آقای ملی رو بخواد جایگزین پیدا کنه، این بار نیاز به مجوز کنگره خواهد داشت. تا قبل از آقای ملی اون پست در واقع مأمور ویژه یا مأمور ارشد مربوط به میز ایران یه پستی بود که وزارت امور خارجه خودش درونی میتونه تصمیم بگیره و به کنگره نباید جواب پس میداد. الان این بار اگر آقای ملی رو بخوان جایگزین کنن، اون وقت باید برن سراغ کنگره و ازش مجوز بگیرن. ممنونم از سارش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. 2 هفته بعد از اینکه در همین برنامه خبر تعلیق رابرت مالی رسانه‌ای شد، واکنش همچنان ادامه داره. روز سه‌شنبه بود که کنگره ایالات متحده آمریکا قرار بود پاسخی از وزارت خارجه در مورد جزئیات تعلیق آقای مالی دریافت بکنه که وزارت خارجه همکاری چندانی نکرد و جزئیات چندانی هم به قانونگذاران آمریکایی ارائه نداد. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، به نظر نمیاد که وضعیت خیلی جالب باشه برای آقای مالی. ظن این میره که احتمال زیادی وجود داره که از تیم مذاکره کننده آمریکا با ایران کنار گذاشته بشه. اگر چنین بشه، این چه معنایی برای تهران خواهد داشت؟ با سلام خدمت شما بینندگان محترم. به هر حال هنوز مشخص نیست که این تعلیق امنیتی در چه مورد، در مورد مذاکراتی است که با آقای باقری انجام شده، در مورد مذاکراتی است که با آقای ایروانی مستقیم انجام شده، یا مشاورهایی که آقای مالی با دوستای ایرانیش داشته یا کسانی که در مورد مسائل ایران بودن و همچنین موارد دیگری که به هر حال مشخص نیست این تعلیق امنیتی یا اسناد رو در جایی قرار داده. چون موضوع مشخص نیست نمیشه در موردش داوری کرد. ولی به هر حال مسئله این هست که عدم حضور آقای مالی از این بابت که به هر حال جزء معدود افرادی بود که خب پرونده رو میشناخت، در مذاکرات قبلی شرکت داشت، معتقد بود که اقدام آقای ترامپ در بیرون اومدن از برجام یک حفره امنیتی برای جهان درست میکنه که خب نتیجهش هم دیدیم، این حفره امنیتی همچنان باقی مونده بدونی که راه حلی براش وجود داشته باشه و طبیعتاً کار مذاکرات رو میتونه دشوار کنه. مضافاً بر اینکه الان هیچ پیشنهاد مشخصی آمریکا نداره برای حل موضوع و فقط میخواد این موضوع رو به قول معروف از سر بگذرونه تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. اما جمهوری خواهان که این اقدامات انجام دادن، خب باید توجه کنید جمهوری خواه از همون اول جریان تندروشون مسئول این پرونده بودن. در سال 84 داشت توافقی صورت میگرفت که اگر نگاه کنید به یادداشت‌های وزیر خارجه انگلستان اون موقع، اقدامات آقای بولتون و اقدامات تندروانه آقای بولتون، خب آقای بولتون اصلا کلا معتقد بود مسئله هسته ایران به کل باید جمع بشه. در 2015 معتقد بود بمباران بشه، در نیویورک تایمز مقاله نوشت. اقداماتش باعث شد که اون توافق انجام نگیره و بعداً هم در دوره آقای اوباما جمهوری‌خواه اصلا مخالف هر نوع توافقی بودن و خب الان هم نمیخوان میراث آقای ترامپ در بیرون اومدن از برجام زیر سوال بده. حالا از همه مهمتر این است که فضای انتخاباتی هر اهرمی که به لحاظ انتخاباتی اونا بتونن علیه هم استفاده کنن میکنن. حالا میتونه مال ایران باشه، مال اوکراین باشه، حالا مال ایران هم به دشمنای خاص خودش داره. طبیعتاً اونها این موضوع رو بزرگ میکنن. مهم اینه که ایران هم الان راه حل مشخص نداره. اگر اون خبر المانیتور رو نگاه کنید، چیزی که آقای مالی پیشنهاد داده بود که میتونست به قول معروف امکان راه حلی وجود داشت در فضای کنونی، اینه که ایران خودش داوطلبانه غروب آفتاب رو افزایش بده. این امتیازی به دولت بایدن. خب موقع امکان رفتن رو به جلو بود، ولی به نظر نمیرسه در بلوک قدرت ایران اجماعی سر این مسئله وجود داشته باشه. ولی بسیاری میگن حالا در تهران شاید با احتیاط بیشتری که رابرت ملی شاید بهترین کسی بود که جمهوری اسلامی میتونست امید داشته باشه که از سمت آمریکایی‌ها با تهران مذاکره بکنه. حالا میگم همونطور که خودتون هم گفتید جزئیاتش هنوز
رسانه‌ای نشده، دست کم نمیدونیم به کجا ختم خواهد شد این داستان پرونده او و FBI، ولی اگر نباشه در واقع به شکلی دارم سوال اولم رو تکرار میکنم، چقدر میتونه کار برای جمهوری اسلامی سخت‌تر باشه با یک مذاکره کننده دیگری که شاید رویکرد دیگری داشته باشه؟ ببینید توی آمریکا نقش کارگزار، حالا کارگزار مذاکراتی، نه مثلا رئیس جمهور خب خیلی تعیین کننده است. نقش کارگزار کمتر از جمهوری اسلامی تعیین کننده است. بنابراین خیلی نمیشه گفت حالا عدم حضورش میتونه. ولی آقای مالی سیاستگزار هم بود تا اندازه زیادی. آقای مالی از این بابت مثبت بود که در مذاکرات 2015 شرکت داشت. بعد آدمی بود که در گروه بحران که بوده، توی گروه بحران اگه نگاه کنی در مورد مسائل مختلف سعی می‌کردن راه حل‌های مشخصی برای حل مسائل پیدا کنن و فقط در مورد ایران نبوده، در مورد تمام مسائل دنیا بوده و این خب به توانایی اینا برای پیدا کردن راه حل در مذاکرات سختی مثل مذاکرات ایران میتونست کمک کنه. حالا فرد دیگه‌ای که مسائل ایران نشناسه، مذاکره هسته‌ای نبوده باشه یا همچین تجربه نداشته باشه، قطعاً کار رو با دشواری حل میکنه. مضافاً برای اینکه آقای مالی معتقد بود برجام باید احیا بشه. بنابراین ایران با همون فرصت سوزی که انجام داد، با اون توهماتی که آقای باقری جلیلی داشتن که اول فکر می‌کردن بیشتر میتونن امتیاز بگیرن، دوم فکر می‌کردن میشه دستور کار رو عوض کرد و سوم هم این که با نفوذ روسیه اون اسفند 1400 یک توافق آماده رومیز رو امضا نکردن. بعدم در آگوست اون چیزی که حتی ایران توافق کرده بود، آقای بلینکن گفت ما 5 روز فکر می‌کردیم که ایران تموم شده، زدن زیر توافق و فکر کردن زمستان سرد در الان ایران راه حلی نداره. راه حل میگم تنها راه حلی که میتونه دولت بایدن در این شرایط بیاد یه پیشنهاد بده که راه حل دراز مدت‌تری باشه اینه که ایران در غروب آفتاب بخواد انعطاف نشون بده. خب اون موقع اونها هم میتونن در مورد احیای برجام یا احیای رفع تحریم‌ها همکاری بیشتری کنن و خب ایران هم الان مشخص نیست اگه نخواد بمب هسته‌ای بسازه واقعا اینی که غروب آفتاب 5 سال یا 10 سال بشه، اونم در موقعیتی که ما اصلا از غنیسازی استفاده نمی‌کنیم، اصلا استفاده نداره، کاربردی نداره، طبیعتاً میتونه ایران این آفر رو بده. خب به نظر میرسه ایران هم دولت آقای رئیسی که مستاصل در پیشنهاد دادن توانایی تصمیم گیری نداره. شورای امنیت هم که هنوز ورود نکرده آقای احمدیان و معلوم نیست که در نهایت با توجه به بحران‌های اقتصادی که روز به روز دامنش بیشتر میشه، بحران محیط زیستی، آیا میخوان کشور رو فدای مسئله هسته‌ای کنن یا نه میتونن هسته‌ای رو در حال حاضر ببرن توی مذاکراتی که بتونه از جنبه اقتصادی و تعلیق بودن کشور بیاد بیرون. این تصمیم بزرگی است که باید گرفته بشه. طبیعتاً هر یه روزش 200 میلیون دلار برای ایران خسارت به بار میاره عدم تصمیم گیریش. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما. مؤسسه تحقیقات تسلیحات جنگی میگه ایران 2 قطعه مورد استفاده در پهپاد مهاجر 6 و شاهد 131 رو که قبلا از خارج وارد میکرد حالا میتونه در داخل تولید کنه. بنا به این گزارش شرکت خصوصی سپاهان تونسته سروموتور مهاجر 6 و فلومیتر شاهد 131 رو از روی قطعات ساخت شرکت‌های ژاپنی کپی کنه. وال استریت ژورنال میگه کپی این 2 قطعه پیدا شده در پهپاد شناسایی مهاجر 6 و پهپاد انتحاری شاهد 131 کار دشواری نیست و ایران همچنان برای قطعات پیشرفته‌تر الکترونیکی به شرکت‌های آمریکایی، آسیایی و اروپایی وابسته است. اما مقابله با صنعت تولید پهپاد ایران برای آمریکا و غرب داره تبدیل به موضوعی دشوارتر میشه. همکارم سمیرا قرار اینجا در استودیو با ماست با جزئیات بیشتر. چه است این قطعاتی که ایران حالا در داخل کپی میکنه؟ ببین 2 تا قطعه است. یک گزارشی رو یک مؤسسه تحقیقاتی آماده کرده به اسم مؤسسه تحقیقاتی تسلیحات جنگی که مستقر هست در بریتانیا و مدت‌های مدیدیه که کارش اینه که بیاد نگاه کنه تسلیحات، مهمات، ابزار جنگی که در اوکراین داره استفاده میشه یا در دیگر نقاط جهان که درش یک کانفلیکت، یک درگیری، یک جنگی در جریانه. 1 هفته یا 2 هفته گذشته اینها رصد نکردن. مدت‌های مدید بوده که این پهپادها رو پیدا کردن، روش کار کردند و فکر می‌کنم نام رئیسشون دمین استیپرز، آقای دمین استیپرز خودش اونجا در اوکراین این قطعات، این پهپاد رو باز کرده و شروع کرده قطعات رو نگاه کردند و این گزارش رو تهیه کردن، منتشر شده. وال استریت ژورنال از روی اون گزارش این مقاله رو نوشته که خب البته اختصاصی خودش هم هست. حالا اون
اون دو قطعه‌ای که داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم، یکی همین سرو موتور هست که بهش اشاره کردی که قطعه مهمی هست، دیگری فلومتر یا فلومتر که مایع یا جریانی که ازش عبور میکنه رو میتونه سرعتش رو اندازه گیری بکنه. این دو قطعه مهم هستن در ساخت پهپاد و پیش از این جمهوری اسلامی در ساخت پهپادهاش مشخصاً از یک کمپانی ژاپنی این قطعه رو وارد میکرده. حالا اینها رو از کجا میدونیم؟ در سال 2018 و 2020 اینها جمهوری اسلامی میخواسته که این قطعات رو قاچاق بکنه به یمن تا اونجا در خاک یمن حوثی ها مونتاژ بکنن، پهپاد رو اونجا بسازن و ازش استفاده بکنن. میدونیم که سالهای مدیدیه که جمهوری اسلامی پهپادهای خودش رو در اختیار حوثی ها قرار میده. اون زمان این قطعات توقیف شد و مشخص بود عکسایی که منتشر شده مفصل هست توسط این گروه تحقیقاتی که روش اسم شرکت ژاپنی رو نوشته، شماره سریال قطعه معلومه و همه اینها. حالا اتفاقی که افتاده در پهپادهای تازه‌ای که در اوکراین زده، 22 تا شاهد 131 و 136 رو بررسی کردن، یه دونه مهاجر 6 رو اومدن دیدن که این قطعه این همون قطعه‌ای هستش که در 2018 و 2020 گرفتن، منتها با این تفاوت که این دیگه ساخت اون شرکت ژاپنی نیست و ساخت یک کمپانی ایرانی هست. این کمپانی ایرانی هم که داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم سرمد الکترونیک سپاهان نام داره، آدرسش در اصفهان هست. به نظر میرسه از 1374 داره کار میکنه و مدعیه که در حوزه‌های الکترونیک، الکترومکانیک و حوزه‌های حساس تونسته یک جایگاهی در جمهوری اسلامی بر خودش پیدا بکنه. وبسایتش رو که نگاه میکنی اغلب محصولاتش رو اومده با عکس اونجا تبلیغ کرده و بسیاری از این، یعنی این دو قطعه‌ای که الان این مؤسسه تحقیقاتی داره راجعش صحبت میکنه، عکس‌هاش حتی در این وبسایت دیده میشه و در ارجاعاتی که این گزارش داره میده به وبسایت این شرکت داره ارجاع میده و میگه این همون محصولیه که اونها در وبسایتشون تبلیغ کردن. بارها یک ماه پیش از جمله و قبلتر از این شرکت، این مؤسسه تحقیقاتی خواسته که جواب ما رو بدین، این قطعه رو چطور تولید کردید، جوابی نگرفتن. پس این گزارش رو مدت‌ها روش اینها کار کردن، یک کار تحقیقاتی بوده. پس این دو تا قطعه رو میدونیم که در حال حاضر این مؤسسه سرمد الکترونیک سپاهان داره در داخل تولید میکنه، مهندسی معکوس کردن، کپی برداری کردن، به دست به تولیدش زدن، روی پهپادش سوار میکنه. اما نکته اینه که خب روی 136 سوار نیست این قطعه، روی 131 و مهاجر 6 این قطعه رو پیدا کردن، نه 136. و میدونیم خب تعداد 136ی که روسیه داره استفاده میکنه تعداد بیشتریه تا شاید 131. اما نکته اینه که ما وقتی که کالبد شکافی پهپادهای ایرانی انجام شده در اوکراین به تبعات توسط شرکت‌های مختلف، هم سازمان‌های بین‌المللی مثل سازمان ملل متحد، هم گروه‌های شرکت‌ها و کمپانی‌های خصوصی مثل همین شرکتی که تسلیحات جنگی مستقر در بریتانیا، خب به این رسیدن که قطعات از جای مختلفی داره میاد، از آمریکای شمالی، از همینجا، از کانادا، از اروپا، از ژاپن و بسیاری از قطعات هم قطعات تجاری هستند، مثل GPS، مثل لنز دوربین، مثل موتور. اینها چطور میخوان بیان یک مقرراتی وضع بکنن دولت‌های غربی و آمریکا که مثلا در بازار لنز دوربین کسی نفروشه؟ خب نمیتونن هیچ گونه مقرراتی وضع بکنند. بسیار سخته که بتونن دست جمهوری اسلامی رو کوتاه بکنند از این قطعاتی که استفاده تجاری داره. به خاطر همین در ماه‌های گذشته ما بارها راجع به این حرف زدیم که وضع تحریم علیه برنامه پهپادی ایران خیلی راحت نیست، با دشواری‌های روبرو هست. کاری که کردن اومدن بسیاری از شرکت‌ها مثل همین صنایع هوایی قدس یا شاهد رو اومدن تحریم کردن، ولی خب این کافی نبوده و الان این خبر که این دو تا قطعه را مهندسی معکوس کرده، کپی برداری کرده، میتونه خب یک هشدار دیگری باشه از اینکه برنامه پهپادی ایران داره پیشرفت‌تر میشه، داره به هر حال به یک خودکفایی داخلی ممکنه دیر یا زود برسه، در دو قطعه رسیده و شاید باید راهکارهای دیگری رو دول غربی پیدا کنن که بخوان باش مواجه بشن. ممنونم از تو سمیرا قرایی با جزئیاتی کامل.
همونطور که سمیرا هم اشاره کرد، همین حالا هم قبل از این بومی سازی بخشی از این تجهیزات، ردیابی تجهیزاتی که به جمهوری اسلامی میره برای ساخت پهپاد کار آسانی نبوده، چون بسیاری از اونها دست کم کاربردهای دوگانه داره و کم و بیش با آسانی در بازارهای تجاری بین‌المللی در دسترس است. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، ما بارها در مورد این پهپادهای جمهوری اسلامی حرف زدیم. سمیرا هم اشاره کرد بخش قابل توجهی از تجهیزاتی که در اونها استفاده میشه کاربردهای دوگانه دارن، کم و بیش در بازارهای مختلف میشه پیداشون کرد. ولی میدونم که علیرغم اینها غربی‌ها به خصوص ایالات متحده دنبال محدود کردن دستیابی ایران به این تجهیزات بوده. حالا که بخشی از اونها، دست کم 2 تا قطعه که میدونیم از جمله این سروموتور در داخل ایران داره تولید میشه، بومی داره میشه، چقدر کار برای غربی‌ها دشوارتر میشه؟ خب طبیعتاً کار رو دشوار میکنه و این برمیگرده به تجربه‌ای که جمهوری اسلامی داره و صنایع نظامی و هوایی جمهوری اسلامی در مهندسی معکوس که برمیگرده به زمان جنگ ایران عراق، زمانی که بسیاری از قطعات یدکی تسلیحات آمریکایی در اختیار ایران قرار نمی گرفت. اون موقع مجبور شدن که اینا رو مهندسی معکوس بکنن، در داخل ایران بسازن. بعد از جنگ هم خب طبیعتاً به خاطر مسئله اتمی مجددا یک سری تحریم‌ها برگشتن. روابط ایران هم هیچ وقت با کشورهای غربی در حدی نبوده که قطعات یدکی سیستم‌های تسلیحاتی در اختیار ایران قرار بگیره. همیشه این اتکا روی مهندسی معکوس بوده در این سال‌های دهه‌های اخیر. این کار در مواردی با کمک چین انجام می‌گرفته. در این مورد هم چین به خصوص در زمینه ساخت موتورهای کوچک پیستونی همکاری بسیار نزدیکی با ایران داشته. ولی خب می‌بینیم که به خاطر اینکه صنعت هواپیمای بدون سرنشین در ایران بسیار جا افتاده و اصطلاحاً دایورس هستش و بسیاری از شرکت‌های تازه تأسیس و دانش بنیان در این زمینه فعالیت دارن، چون میبینن که میتونن قراردادهای بسیار پرسودی از وزارت دفاع، سپاه پاسداران یا ارتش بگیرن و این قطعات رو بسازن، مهندسی معکوس بکنن. خب در این موارد خاصم خیلی پیچیده نیست. مثلا یک سروموتور یا یک فلومیتر خیلی اونقدر پیچیده نیست که نشه مهندسی معکوس کرد. البته باید این نکته رو بگم که در موارد دیگه صنایع نظامی بزرگتر ایران که وابسته به وزارت دفاع هستن، انواع موتورهای کوچکتر رو از موتورهای جت گرفته تا موتورهای پیستونی مهندسی معکوس کردن و ساختن. طلوع 10 مثلا مهندسی معکوس شده یه موتور توربوجت کوچک ساخت چک هست، موتور مادو 550 که روی شاهد 136 هست کپی یک موتور ساخت لیمباخ آلمان هست، یا موتور وانکلی که روی شاهد 131 هست کپی به همین ترتیب کپی موتور انگلیسی هستش، یا مثلا یک موتور هواپیمای F5 رو هم J85 J58 جنرال الکتریک رو هم به اسم موتور اوج مهندسی معکوس کردن و به همین ترتیب انواع موتورها، حتی خود بدنه هواپیمای F5 ساختن که اگر ایران در جامعه جهانی در تجارت بین‌المللی یک نقش مسئولانه‌ای داشت و حضور عادی داشت در بازار جهانی، هر کدوم از این کارها میتونست کار این شرکت یا دولت ایران رو به دادگاه‌های کپی رایت بکشونه، چون اینا در حقیقت بدون اخذ لیسانس انجام گرفته. ولی طبیعتاً کار مشکل میکنه به خاطر اینکه این شرکت هایی که سازنده اصلی قطعات هستن دیگه کنترلی روی اونها ندارن و ایران میتونه بدون تاثیر گرفتن از تحریم حالا اگر هم موثر بوده در موارد این سروموتورها در هواپیماهای بدون هواپیمای تفریحی هم مورد استفاده قرار میگیره، هواپیمای رادیو کنترل مورد استفاده قرار میگیره. شما میتونید به قیمت $580 از وبسایت مختلف اینا رو خریداری بکنید. خیلی کار سختی است، ولی طبیعتاً ساخته شدن اونها در ایران کارو باز هم دشوارتر میکنه. سپاسگزارم. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن.
جمعی از دانشجویان دانشگاه تهران با انتشار دومین بیانیه‌شون در واکنش به پذیرش دانشجویان وابسته به گروه 8 شعبی گفتن دانشگاه رو با حذف و تعلیق و سرکوب از دانشجو خالی کردن و حالا به گفته اونها نیروهای عاریتی گروه‌های نظامی عراقی رو جایگزین می‌کنن. در این بیانیه تاکید شده نخبه‌های ایرانی به دلیل کنکور تجاری، سهمیه بندی‌های سیاسی و جیب خالی از ورود به دانشگاه ناامیدن، اما این افراد به دلیل داشتن عضویت گروه 8 شعبی به راحتی به دانشگاه راه پیدا می‌کنند. شماری از دانشجویان معترض دانشگاه تهران گفتن حضور نیروهای نظامی رو در دانشگاه چه در لباس رزم و چه در لباس درس نمی‌پذیرند و در برابرشون مقاومت می‌کنند. این در حالی که محمدعلی زلفیگل وزیر علوم در واکنش به مخالفت‌ها به خبرگزاری ایسنا گفته که دانشجویان 8 شعبی با همون مقررات مربوط به دانشجویان خارجی در دانشگاه تهران تحصیل میکنن، اما مشخص نیست که این قوانین به چه صورت برای این افراد اجرایی میشه. مهدی عربشاهی تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. آرام آرام داره بالا میگیره این داستان آمدن اعضای گروه 8 شعبی به دانشگاه تهران. بله درود به شما. ببینید اون چیزی که برای من جالب هستش، حالا به تعبیری که شاید بتونه مفهوم رو خیلی برسونه، ما تو ورزش و به ویژه فوتبال مثلا پدیده‌ای داریم به عنوان بازیکنان لژیونر، یعنی اینا مثلا بازیکنان خارجی خریده میشن برای باشگاه‌های در یک لیگ یک کشور دیگه میره برای اینکه نقاط ضعف فنی اونها رو بپوشونن، برای اینکه بتونن در واقع کمک کنن به اون تیم‌ها که قوی‌تر بشن. من فکر کنم برای این افراد میشه تعبیر بسیجی لژیونر رو به کار برد. یعنی جمهوری اسلامی سال گذشته کاملا به عینه دید که فضای دانشگاه چطوری هست، هیچ کنترلی نداره، تمام تلاشایی که کرده، سهمیه بندی‌ها، اون شکل دادن نیروی بسیج در داخل دانشگاه‌ها، گروه‌های مختلفی که بهش وابسته هستن، محروم از تحصیل کردن دانشجوها، اخراج کردن خیلی‌ها، گزینش‌های سفت و سخت، هیچ کدوم نتونسته در جمع جلوی این مسئله رو بگیره که دانشگاه اینقدر معترض باشه و اینقدر پیشرو باشه تو مسائل. حالا دارن سعی می‌کنن این نیروهای کمکی بیارن، این نیروهایی که به نوعی به خب 8 شعبی خیلی به بسیج عراق هم نام میبرن، اینا رو بیارن اینجا در داخل ایران. مشخص است که هیچ پایه و مایه علمی نیست. دانشگاه تهران بزرگترین دانشگاه ایران هست، یکی از مهمترین دانشگاه از نظر علمی و بهترین ها هستش. قطعا اگر بخواد قرارداد همکاری ببنده باید با دانشگاه بزرگ دنیا، با برکلی، با هاروارد، با آکسفورد قرارداد ببنده، نه با دانشگاه بغداد که اونم دانشگاه خوبی هستش، با اونها در واقع باید همکاری بکنه، نه با یک گروه شبه نظامی و دانشجو گرفتن. خب اونا به عنوان دانشجو دارن میان، نه به عنوان دانشگاه همکار. آره ولی گفتن اصلا قرارداد همکاری با 8 شعبی بستن و بعد دانشجوها دارن میان. ببین خب تبادل دانشجو خیلی جا هست. مثلا تو همین آمریکا من دانشجو بودم، بین دانشگاه‌های آمریکا و دانشگاه‌های اروپا دانشگاه‌های دیگه تبادل دانشجو بود. بعضا یه ترم دانشجو از این طرف میرفت یه کشور دیگه، از اونها میومد اینجا. ولی خب اونجا هدف علمی بود، یا اگر یه هدف فرهنگی پشتش بود، هدفی بود که پذیرفته شده بود از طرف جامعه، قرار بود که همه این افراد در واقع با فرهنگ‌های هم آشنا بشن. اینجا هدف این ایران چه هست به نظر؟ این به نظر من دقیقاً همین که در واقع میخوان سعی بکنن که از بعد سمت ایرانش اگه بگیم یک نیرویی رو بیارن در داخل ایران. ما شاید بشه گفت اگر جمهوری اسلامی به نوعی بخواد حتی وسیع‌ترش بگیم، انگار که احساس میکنه ملت خوبی نداره و میخواد ملت رو عوض بکنه. بعید نیست شما در آینده حتی ما ببینیم به کسانی شهروندی ایران داده بشه، کما که بعضی از کشورها از این کارا میکنن برای اینکه رأی‌هاشون بره بالا، نیروهاشون بره بالا. و این افرادی که میان خب مشخص است اینا از دل اون ایدئولوژی سفت و سخت شیعه محور جمهوری اسلامی میان. مشخص اینا از نظر حجاب ممکنه با دانشجوها درگیر بشن، ممکنه از نظر سیاسی از اینها استفاده بشه برای سرکوب‌ها و برای از اون طرف تو خود عراق هم برای عراقی‌ها میتونه اینا حتی اگه برگردن هم بالاخره اینا به عنوان عواملی هستن که به منافع مردم عراق هم اونجا ممکنه لطمه بزنن و مسائلی پیگیری کنن که نه منافع ملی ما باشه نه منافع ملی عراق باشه. یه سری منافع ایدئولوژیکی که به هر حال مشخصاً هیچ مسئله‌ای رو از ایران و عراق حل نمی‌کنه، اونها رو پیگیری بکنن. در هر دو طرف به نظر من برای مردم ضرر خواهد. در خود دانشگاه چقدر فکر میکنید که باعث تنش میشه؟ همین الان حرفای بعضی از دانشجویان رو میشنویم که نگران هستن. چقدر ممکنه حضور اونها باعث ارعاب بیشتر بشه در دانشگاه؟ دانشجویانی که سال گذشته ما دیدیم و اعتراضایی که کردن، شعارهایی که دادن، حالا من نمیدونم خب سرکوب خیلی سنگین بوده، باید دانشگاه دوباره بازگشایی بشه ببینیم فضا چی است. ولی نسلی نیستش که کوتاه بیاد و بخواد عقب نشینی کنه. تقریبا مطمئنم حالا اینا باید ببینید تعداد این دانشجویان 8 شعبی چقدر است. اگه تعدادشون زیاد باشه، اگه واقعا بخوان مداخله‌ای بکنن، اگه واقعا بخوان جایی مثلا تو مسائلی مثل بحث‌های سیاسی، مثل بحث‌های فرهنگی بخوان درگیری داشته باشن با دانشجو، من فکر می‌کنم دانشجویان
ایرانی در واقع دانشجویان معترض ایرانی به شدت در مقابل اونها خواهند ایستاد و تقریبا مطمئن هستم که تنش خیلی بالایی ایجاد خواهد کرد. ولی باید ببینید تعداد اینا چقدر هست. از اون طرف هم به هر حال دانشجویان ایران هم به هر حال اون باید ببینیم سرکوبارشون چقدر تاثیر داشته. هر چقدر هم تاثیر بذاره مطمئنا سر این موضوع همه یک پارچه می ایستن جلوی این افراد. ممنونم از شما مهدی عربشاهی، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. ابراهیم رئیسی بعد از سفر به 3 کشور در قاره آفریقا ساعتی پیش حراره پایتخت کشور زیمبابوه رو به مقصد تهران ترک کرد. مقامات ایرانی میگن در جریان این سفرها قراردادهای همکاری زیادی در زمینه انرژی، فناوری اطلاعات و کشاورزی بین ایران و کشورهای آفریقایی امضا شده. رئیسی گفته احتمالاً رابطه دوستی بین ایران و کشورهای آفریقایی مورد پسند عده‌ای نیست. او گفته آنچه براش اهمیت نداره اینه که کسی این روابط رو بپسنده، بلکه تامین منافع دو ملته که به گفته او براش مهمه. رئیسی پیش از زیمبابوه به کنیا و اوگاندا هم سفر کرد. علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. آقای صدزاده، به نظرتون واقعا توفیق‌های فناوری و تجاری میتونه داشته باشه این سفر یا بیشتر یک ژست سیاسی است و نفوذ ایدئولوژیک در آفریقا؟ بیشتر ژست سیاسیه، ولی این مسافرت آقای رئیسی به ضد کشور بسیار متفاوت بود. کشور کنیا هیچ شباهتی با ایران نداره. یکی از موفق‌ترین دموکراسی‌های آفریقا هست، همراه با آفریقای جنوبی. کشور محبوب اروپا هست، اتحاد راهبردی با آمریکا داره، صادرکننده خیلی از محصولات کشاورزی به اروپا است و انتظارش هم از ایران این بوده و اعلام هم کرده که میخواد بیشتر به ایران محصولات کشاورزی بفروشه. این تنها خواسته کنیا هست. فراموش هم نکنید جمهوری اسلامی سابقا سعی کرد توسط سپاه پاسداران در کنیا به مقاصد اسرائیلی حمله بکنه که 2 نفر از اعضای سپاه پاسداران هم دستگیر شدن و حبس‌های طویل المدت محکوم شدن. این از کنیا که فقط میخواد محصولات کشاورزی بفروشه. اوگاندا هم از یک نظر خیلی شبیه به ایران است. آقای موسوینی تقریبا مثل آقای خامنه‌ای بیش از 30 سال است که داره به تنهایی در مملکت حکومت میکنه، ولی اوگاندا هم متحد راهبردی آمریکاست ولی از نظر فرهنگی مثل ضد غربی عمل میکنه. به همین هم رئیسی به مجرد ورود به پایتخت اوگاندا صحبت از این کرد که همجنسگرایی در ایران و اوگاندا از طرف غرب و از این تبلیغات فرهنگی که به هر حال ما 2 کشور در مبارزه علیه همجنسگرایی با هم هستیم، علیه فرهنگ غرب. تنها کشوری که ممکنه برای آقای رئیسی سهمی داشته باشه، استفاده داشته باشه، موزامبیکه. موزامبیک مثل ایران در جناح شرق به اصطلاح سیاست بین المللی هست، از سیاست‌های پوتین دفاع میکنه. یک هیئت وزیران موزامبیکی چندی قبل در ایران بوده، با ایران قراردادهایی بسته. ممکنه اون چیزی رو که با موزامبیک به تفاهم میرسن یک قراردادهای واقعی باشه، بقیهش همش توافقنامه‌های بین دولت توافقنامه هست و اظهار امیدواری هست و به همین علت کنیا و اوگاندا مقصد تبلیغاتی بوده. موزامبیک ممکنه که امکانات تجارتی و همکاری صنعتی باشه. اشتباه میکنم، فکر کنم زیمبابوه بود سومین کشوری که رفت. ببخشید. تا مدت گفتم موزامبیک، منظورم زیمبابوه بود. آره، البته یادم چند هفته پیش اگر اشتباه نکنم یک هیئتی از موزامبیک به تهران رفته بودن، ولی در این سفر به نه از زیمبابوه هم یه هیئت بودن و با ایران قرار هست که روابطی برقرار کنند. ممنونم از شما علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. مرکز اسناد حقوق بشر ایران در گزارشی که از سرکوب اعتراضات در مناطق کردنشین ایران منتشر کرده نوشته از آغاز اعتراضات تا 6 ماه پیش حداقل 116 شهروند در این مناطق کشته شدند. گزارش گفته جوانترینشون 15 ساله و مسن‌ترین فرد 70 ساله بوده. همینطور دست کم 13 نفر از اونها زیر 18 سال و 5 نفر زن بودند. مرکز حقوق بشر ایران دریافته که دست کم 27 شهروند به خاطر تیراندازی به اندام‌های حیاتیشون از جمله سر و قفسه سینه کشته شدند. در میان صدها نفری که بازداشت شدند، 11 نفر به خاطر شرایط مشکوک در زندان یا مدت کوتاهی بعد از آزادی جانشون را از دست دادند. 12 شهروند از پشت مورد اصابت گلوله قرار گرفتند. 6 شهروند در داخل یا مقابل خانه‌شون کشته شدند.
و 2 شهروند هم به دلیل نوشتن شعار روی دیوارها. لیلی پورزن فعال حقوق بشر و کارشناس مسائل زنان از تورنتو با ماست. خانم پورزن، میدونیم که در سراسر ایران در جریان اعتراضات سراسری تعداد زیادی کشته، زخمی، ناپدید شدن، ولی همطور که این گزارش میگه و گزارش دیگری هم مشابه قبلا داشتیم، به نظر میاد که در کردستان شرایط خیلی بغرنج‌تر بوده از بسیاری نقاط دیگر ایران. بله، طبیعتاً کردستان و بقیه مراکز مناطق مرزنشین ایران از جمله مناطق و در واقع مناطق محروم شده و به حاشیه رانده شده تر هستند، به خصوص کردستان که طبق تمام این سالها سیاست‌های سرکوب جمهوری اسلامی پروپاگاندای خاصی در مورد کردستان همیشه داشتش، به این معنا که همیشه کردستان رو نوعی جدا می‌کرد از بقیه ایران، دشمنسازی می‌کرد و تبلیغات بسیار منفی. بعد از ماجراهای انقلاب و خیزش زن، زندگی، آزادی، این معادله به هم خورد. این معادله پروپاگاندای جمهوری اسلامی به هم خورد، مردم ایران به هم دیگه پیوستند، ولی این به این معنی نیست که جمهوری اسلامی فشارش رو در واقع از روی کردستان کمتر کرده. یادمون نرفته اون 10 روزی که کردستان در زیر رگبار بودش، در واقع در ماه‌های سپتامبر و اکتبر بودش و من فکر می‌کنم این آماری که بیرون اومده چندین خصوصیت داره. اولا که با به هم خوردن این تعادل و این معادله‌ای که جمهوری اسلامی 44 سال بود درست کرده بود، الان متوجه میشیم که خب گزارش‌هایی که از درون کردستان میاد، اولا به خاطر دسترسی به اینترنت و بعد هم به خاطر اون به هم پیوستگی که ایران پیدا کرده و حمایتی که از کردستان شده، خب گزارش‌های دقیق‌تری هست. ولی باز هم باید این رو در نظر بگیریم که اگر این تعداد گزارش رسمی شدن، چه تعدادی گزارش نشدن، تعداد آدم‌هایی که ربوده شدن، تعداد آدم‌هایی که هنوز در حبس هستن، ناقص‌سازی اندام با گلوله در واقع و یا اصابت جسم‌های سنگین، پرت شدن از جاهای بلند. در واقع من فکر می‌کنم که این سرکوب بسیار سیستماتیک، هدفمند بوده مثل همیشه و کردستان نقطه‌ای از ایران هست که همیشه بهای بیشتری در سرکوب‌های جمهوری اسلامی پرداخته. ممنونم از شما لیلی پورزن، فعال حقوق بشر و کارشناس مسائل زنان از تورنتو کانادا. با ما اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 امشب مفصل به این گزارش و کشته‌ها در کردستان ایران در جریان اعتراضات سراسری خواهیم پرداخت. روزنامه اعتماد از آمار نگران کننده خودکشی در ایران خبر داده. به گزارش اعتماد از هر 100,000 نفر حدود 5 نفر در کشور خودکشی می‌کنند. بر اساس این گزارش آمار نشون میده در فاصله سالهای 1395 تا 99 به طور متوسط سالانه 4183 نفر جانشون رو به خاطر خودکشی از دست دادن. گزارش گفته آمار خودکشی طی 10 سال اخیر از 2 برابر کل آمار قتل هم بالاتره. این گزارش به نقل از روانشناسان بالینی گفته به خاطر حساس و پیچیده بودن خودکشی باید متخصصان سلامت روان، مردم، رسانه‌ها و سیاستگزاران آموزش‌های لازم رو ببینن. سمیرا حقوقی، روانشناس بالینی در اتاوا، میگه سلامت روان جامعه سال‌هاست در خطر و اخیراً به خاطر فشارها و سرکوب‌ها بیش از پیش هم در مخاطر است. متاسفانه این گزارش بسیار اسفناکه و گزارش مشخص کننده اینه که سلامت روان این جامعه هر روز بیش از پیش در خطر هست و خب واقعیت اینه که خیلی هم تعجب آور نیست در جامعه‌ای که بی‌عدالتی، فقر، فساد و سرکوب و ناکامی هر روز جامعه است و مردم هیچ گونه امیدی به آینده ندارند، احساس خودکارآمدی نمی‌کنند، هر چقدر تلاش می‌کنند کمتر میرسن. مسلماً ناامیدی به جایی میرسه که لذت زندگی کردن رو نمیتونن تجربه بکنن و به این رفتار دست میزنن که به زندگی خودشون پایان بدن. سلامت روان جامعه ما سالهاست که تحت خطر هست و در این دوران که دوره‌های سختی هست به خاطر بی‌عدالتی‌ها و فشارها و سرکوب‌های بسیار زیاد، مسلماً سلامت روان جامعه بیش از پیش مورد خطره. سلامت روان
بیشتر درباره باید با سرمایه‌های روانشناختی معنی بشه که چه سرمایه‌های روانشناختی، چه فرصت‌هایی رو افراد یک جامعه دارند که بتونن سرمایه‌های روانشناختی رو کسب بکنن. یکی از مهمترین سرمایه‌های روانشناختی امیدواری است، ولی در جامعه ایران در حال حاضر ما می‌دونیم که خب امیدواری نمیتونه اتفاق بیفته. مردم پیش‌بینی در مورد آیندهشون ندارن، تلاش‌های اونها به نتیجه‌ای نمیرسه. دائما ناکامی، سرکوب، بی‌عدالتی، فساد، فقر، جرم‌انگاری برای تمام لذت‌هایی که بسیار معمول در زندگی هست. خب همه این ناکامی‌ها موجب میشه که این امیدواری که یکی از سرمایه‌های روانشناختی بسیار اصیل و مهم هست از بین بره. از طرف دیگر مردم احساس کارآمدی نمی‌کنن، نمی‌توانند خوشبین باشن نسبت به زندگیشون و متاسفانه این روانشناسی زرد هم که خب خوشحال باشید، زندگی کنید، لذت ببرید دیگه جواب نمیده و بیشتر آسیب زننده است در حال حاضر، به خاطر اینکه افراد جامعه به خودشون میرن که خب من نمیتونم لذت ببرم، در این شرایط چگونه میتونم لذت ببرم و واقعا احساس درستی است از خشم. ما باید احساساتمون رو به رسمیت بشناسیم. سلامت روان باید یکی از اولویت‌های این جامعه و سیاست‌های جامعه بشه. ما میدونیم که برای روانشناس بیمه نداریم توی ایران و مردم نمیتونن مراجعه بکنن به خاطر مشکلات اقتصادی و همینطوری خلق پایین، ناامیدی، ناکامی، بی‌عدالتی، همه اینها باعث میشه که یک فشاری و فروپاشی درونی رو ما در افراد جامعه ببینیم که متاسفانه ممکنه که بعضی از افراد به خودکشی هم دست بزنن. ما باید خیلی رفتارهای با پایه‌ای بکنیم برای عدالت اجتماعی در ابتدا و در نهایت بدونیم که خواست مردم، نیازهای مردم رو باید به رسمیت بشناسیم و این سرکوب‌ها هیچ پیامدی به جز آسیب به سلامت جامعه نداره. سمیرا حقوقی بود، روانشناس بالینی در اتاوا. سازمان غذا و داروی آمریکا FDA مجوز اولین قرص ضد بارداری بدون نسخه رو صادر کرده. داروی بدون استروژن اوپیل که عوارض کمتری نسبت به داروهای با استروژن داره، از زمان تاییدش توسط این سازمان در 50 سال پیش تا به حال با نسخه استفاده می شده. بیانیه این سازمان در این مورد گفته در حالی که نیمی از بارداری‌ها در آمریکا ناخواسته است، این حرکت به کاهش موانع زنان برای دسترسی به پیشگیری از بارداری کمک میکنه. بیانیه گفته تاییدیه نشون میده که متقاضی در هر سنی میتونه محصول رو بدون نظارت متخصص و فقط با تکیه بر برچسب‌های روی دارو مصرف کنه. این قرص با نام تجاری اوپیل از سال آینده میلادی بدون نسخه قابل دسترسه. این اقدام حمایت زیادی را از سوی متخصصان بهداشت باروری و نوجوانان و گروه‌های مثل انجمن پزشکی آمریکا و متخصصان زنان و زایمان جلب کرد. دکتر کیارش آرامش، پزشک و متخصص پزشکی اجتماعی و اخلاق زیستی از پنسیلوانیا با ماست. آقای آرامش، نمیشه در مورد این خبر خوند و به این فکر نکرد که آیا این تصمیمی سیاسی است در واکنش به لغو حکم رو علیه وید در دیوان عالی ایالات متحده آمریکا و عملاً دولت فدرال داره سعی میکنه با آزاد کردن یا گذاشتنی که بدون نسخه زنان بتونن این دارو رو بگیرن، عملاً این امکان رو میده که هر کسی بتونه سقط جنین بکنه. این که یک اراده سیاسی در دولت دموکرات آمریکا وجود داره در این جهت که حقوق باروری خانم‌ها بیشتر حفظ بشه و تقویت بشه و دسترسی خانم‌ها به روش‌های پیشگیری از بارداری توسعه پیدا کنه چیز مشخصیه. به طور مثال ماه گذشته رئیس جمهور بایدن یک دستور اجرایی دادن و وزارتخونه‌های دارایی، کار و بهداشت رو موظف کردن که با هم کار کنن که دسترسی خانم‌ها در سراسر آمریکا به روش‌های پیشگیری از بارداری بیشتر بشه و موانعش کمتر بشه. اما تصمیمی که FDA میگیره معمولاً تصمیم‌هایی هستن که بر اساس موازین علمی انجام میشه. دقیقاً همین اتفاقا میخواستم ازتون بپرسم که چقدر ممکنه تصمیمات سیاسی به خصوص بعد در دوران کووید هم خب این جنجال زیاد بوده دیگه، چه در مورد CDC چه در مورد رگولاتورها یا سازمان‌های تنظیم مقررات در کشورهای دیگر، چقدر فکر می‌کنید که فشارهای سیاسی میتونه تاثیر بذاره رو تصمیماتی که اتفاقا باید علمی و پزشکی باشه؟
در این میتونه تاثیرگذار باشه که مثلا چه پرونده یا چه دارویی که داره بررسی میشه در اولویت قرار بگیره و زودتر بررسی بشه. اما در خود بررسی، یعنی در ارزیابی ایمنی و اثربخشی دارو، نه، اصلا FDA ایجاد شده برای اینکه ما میدونیم که پشت داروها، پشت این داروهایی که میخوان وارد بازار بشن، منافع خیلی زیادی است. میلیون ها دلار سود و ضرر پشت تایید یا عدم تایید هر کدوم از این داروها هست. بنابراین FDA ایجاد شده که یک بدنه ای از افراد متخصص به طور شفاف و بر اساس مستندات بیان و به طور علمی بررسی بکنن که آیا مستندات کافی برای دادن مجوز به یک دارو یا یک روش پیشگیری جدید وجود داره یا نه. بنابراین خود کاری که در FDA انجام میشه در اکثریت قریب به اتفاق موارد از لحاظ علمی کاملا قابل اعتماده و اینجوری نیست که ما بگیم یک فشار سیاسی باعث شده که دارویی که قابل اعتماد یا ایمن نبوده رو ایمن اعلام بکنن. اما همونطور که عرض کردم و شما هم به خوبی اشاره کردید، این که حالا این دارو زودتر مورد بررسی قرار بگیره، پروندهش زودتر بررسی بشه، اینها ممکنه تحت تاثیرات تصمیمات سیاسی باشه، خود بررسی منتها نه. خصوصا اینکه داروی پروژستین، یعنی داروی ضد بارداری که فقط با پروژسترون با پروژستین کار میکنه و استروژن نداره، از سال 1973 مجوز داشته در آمریکا، اما فقط بایستی با تجویز پزشک استفاده میشده. کاری که این پنجشنبه FDA کرده اینه که گفته حالا که بعد این همه سال، حدود 50 سال، اینقدر شواهد جمع شده که ما میتونیم اتکا بکنیم به ایمنی این دارو، این روش پیشگیری، حالا میتونیم اینو اجازه بدیم که حتی بدون تجویز پزشک در داروخانه ها به افراد بالای 18 سال و افرادی که شرایطو دارن، حالا بسته به قانون ایالت ها، فروخته بشه. اما یه نکته هم که من باید اضافه کنم اینه که مجوز FDA به این معنی نیست که فردا در همه ایالت ها این به صورت OTC، یعنی بدون نسخه، در دسترس خواهد بود. FDA فقط مجوز علمی این موضوع رو داده، اما این که این به چه شکلی در دسترس باشه، پوشش بیمه‌ایش چطور باشه، اینا همه موضوع قوانین ایالت‌های مختلف قرار میگیره. در خیلی از ایالت‌ها تلاش بر اینه که این دسترسی وجود داشته باشه و پوشش بیمه‌ای هم براش فراهم بشه. در مورد جنبه‌های سیاسیش زیاد صحبت کردیم و در مورد جنبه علمیش هم حرف بزنیم. مکانیزمی که این دارو کار میکنه چطوره؟ این کاری که میکنه این هست که ترشحات مخاطی، میوکس، رو در دهانه رحم یا در سرویکس غلیظ میکنه و این غلظت اون ترشحات باعث میشه که اسپرم نتونه وارد بشه و خودش رو برسونه به اون تخمک آماده لقاح. و این اتفاقا از لحاظ ملاحظات دیندارانی که در اینجا اعتقاد دارن که رویان رو از بدو تشکیل سلول تخم دیگه نباید از بین برد، یک مزیتی داره، به خاطر اینکه این روش پیشگیری از بارداری مبتنی بر از بین بردن رویان بعد از تشکیل نیست، بلکه اصولا از تشکیل رویان انسانی جلوگیری میکنه. به همین خاطر که همونطور که ملاحظه می‌فرمایید، این تصویب FDA برخلاف تصویب قبلی در مورد قرص ابورشن، قرص سخت جنین، مورد مناقشه قرار نگرفت و گروه‌های اجتماعی علیهش وارد گروه‌های طرفدار زندگی پرولایف وارد مداخله اجتماعی نشده. ممنونم از شما دکتر کیارش آرامش، پزشک و متخصص پزشکی اجتماعی و اخلاق زیستی از پنسیلوانیا. درود بر شما. قرارداد انجمن بازیگران سینما و فدراسیون هنرمندان تلویزیون و رادیو آمریکا سگ با اتحادیه تهیه کنندگان فیلم که نماینده کمپانی‌های بزرگه شب گذشته به پایان رسیده و این نگرانی وجود داره که اعضای اتحادیه بازیگران آمریکا هم به اعتصاب دامنه‌دار و طولانی مدت نویسندگان هالیوود بپیوندند. سازمان صدور مجوز فیلم هالیوود گفته فقط با اعتصاب نویسندگان مجوزهای صادر شده برای فیلمبرداری‌ها در لس آنجلس نسبت به پارسال 72% کاهش داشته. اونها به دنبال دستمزدهای بالاتر بودند و نتونستند با اتحادیه تهیه کنندگان فیلم و تلویزیون که نماینده استودیوهای بزرگی مثل دیزنی، نتفلیکس، آمازون و اپل به توافق برسند. کارشناسان صنعت سرگرمی میگن اگر اعضای اتحادیه بازیگران هم به نویسندگان بپیوندن، نه تنها در آمریکا بلکه در سطح بین‌المللی هم شرکت‌ها و مشاغل خرد و کوچک با رکود بی‌سابقه‌ای مواجه میشن.
فکر می‌کنم اگر این اتفاق بیفته تأثیر زیادی داره، نه فقط به دلیل اهمیت اتحادیه بازیگران در آمریکا. منظورم اینه که ما در مورد 160,000 بازیگر و دست‌اندرکار سینما حرف میزنیم که اگه اعتصاب کنن نه تنها تولیدات در آمریکا متوقف میشه، بلکه بسیاری پروژه‌ها در سطح بین‌المللی هم متوقف میشن، چون هر صنف تولیدی در آمریکا شامل تعداد زیادی بازیگر انگلیسی زبان در سراسر دنیا میشه. ولی سعی خودمو میکنم. نیلوفر منصوری همکارم از لس آنجلس با ماست. نیلوفر، همین الان هم که نویسندگان هالیوود در اعتصاب هستن، میدونیم بسیاری از پروژه‌های بزرگ هالیوود به تعلیق افتادن. اگر این اعتصابی که الان بازیگران هم میخوان به دنبالش برن عملی بشه، عملاً چه معنایی برای هالیوود خواهد داشت؟ بله فرداد، نخست بذار بگم که این اتفاق عملی شد، برای اینکه 40 دقیقه پیش یک کنفرانس خبری در لس آنجلس برگزار شد. خانم فرن درشدر که در واقع نماینده هیئت مذاکره کننده اتحادیه بازیگران هست با کمپانی‌های فیلمسازی، اومد در این کنفرانس خبری در حضور رسانه‌ها اعلام کرد که از نیمه شب امشب به وقت غرب امریکا اتحادیه بازیگران هم به صفوف اعتصاب خواهد پیوست. بنابراین در پی شکست مذاکرات بین اتحادیه بازیگران و انجمن نویسندگان امریکا با غول‌های فیلمسازی در هالیوود، ما در واقع با یک اعتصاب بزرگ تاریخی و بی‌سابقه در صنعت فیلمسازی امریکا مواجه خواهیم شد. اگر بازگردیم به پیشینه این داستان، می‌بینیم که رایترز گیلد یا همون انجمن نویسندگان امریکا به دلیل بحرانی که در میزان دستمزدها داشت و به دلیل تقابل با فرایند AI یا همون هوش مصنوعی، پیشتر در تاریخ دوم ماه می دست به اعتصاب زدند. این اعتصاب ادامه پیدا کرد. من در همین لس آنجلس بارها شاهد بودم که در مقابل ساختمان نتفلیکس، در مقابل ساختمان شبکه تلویزیونی CBS دست به تجمع زدند، ابراز اعتراض کردند، تظاهرات راه انداختند در بولوار هالیوود و این اعتصاب نویسندگان، فیلمنامه نویسان، نمایشنامه نویسان ادامه پیدا کرد تا 30 ماه جون که در واقع مصادف شد با پایان قرارداد 3 ساله اتحادیه بازیگران با کمپانی‌های فیلمسازی. بازیگران اعلام کردند که اونها هم به اعتصاب خواهند پیوست، اما یک فرجه 12 روزه 13 روزه در واقع دادند برای مذاکرات، برای اینکه بتونن مباحثه کنن که شاید به یک حل و فصلی دست پیدا بکنن. این فرجه در واقع نیمه شب گذشته به وقت امریکا پایان یافت، به هیچ توافقی دست پیدا نکردند. ما البته جزئیاتش رو نمیدونیم که چه مفادی در این مذاکرات بوده، در رسانه‌های خبری انعکاسی پیدا نکرده، اما خانم درشدر که در واقع نماینده بازیگران بوده در مذاکره با کمپانی‌های فیلمسازی اعلام کرده که حتی ما از یک میانجی در دولت فدرال هم دعوت کردیم که میانجیگری کنه و بتونه این اختلافات رو پایان بده و اما این اتفاق نیفتاد. ایشون در اون بیانیه‌ای که چند ساعت پیش منتشر شده و در این کنفرانس خبری گفته که دست رد کمپانی‌های فیلمسازی به پیشنهاد بازیگران نوعی بی‌احترامی است و اهانت تلقی میشه به تجاربی که این بازیگران سالها در حرفه هنرپیشگی و بازیگری به دست آوردن و اضافه کرده که هیچ حسن نیتی در این مذاکرات از سوی تهیه کنندگان و کمپانی‌های فیلمسازی مشاهده نکرده. اما اگه بخوایم بپردازیم به اینکه درخواست‌های این بازیگران، حالا اتحادیه بازیگران به علاوه انجمن نویسندگان چیست، به 2 مورد باید بپردازیم. یکی مسئله دستمزدهاست و قراردادهای کاری. خب 3 سال قرارداد گذشته پایان یافته، ما وارد قرارداد جدید میشیم. بازیگران میخوان که قرارداد جدید شروط تازه‌ای برای عقد قرارداد دارند و این شروط شامل این میشه که در واقع درصدی از فروش آنلاین استریمینگ به اونها هم تعلق بگیره. ما اگر به گذشته نگاه بکنیم، به طور سنتی در پخش‌های تلویزیونی سراسری هر چند باری که این فیلم‌ها و سریال‌ها پخش می‌شده درصدی هم به بازیگران تعلق می‌گرفته. به طور سنتی از سال 1961 به این صورت بوده، اما در این کمپانی‌های آنلاین استریمینگ اون چه که بازیگران میگن اینه که این قراردادهای کوتاه مدت در واقع این فرایند خلاقانه رو به هم ریخته و این بازار کار رو کاملا مخدوش کرده. اونها می‌خوان که قراردادهای جدید در واقع حقوق مالی اونها همینجوره محفوظ باشه. نیلوفر ببخشید طرفتو قطع می‌کنم، 2 دقیقه فرصت داریم. دیگری دارن جان. اینم می‌خوام ازت بپرسم، برای اینکه میدونم استودیوهای هالیوود با همون اعتصاب
نویسندگان هم خیلی همراهی نکردن، به خواستهاشون گوش ندادن. الان که هنرپیشه ها هم دارن میپیوندن، چقدر شرایط برای این استودیوها دشوار خواهد شد با توجه به اینکه میدونیم از نظر مالی هم خیلی از اونها در بحران هستن به استثنای نتفلیکس؟ حتما با بحران بزرگی مواجه خواهند شد فرداد، به این دلیل که بسیاری از این کمپانی های فیلمسازی رو میدونی خود بازیگران حتی بنا کردن. من امروز دیدم که مت دیمن در واقع پریمیر یا اکران اولیه یکی از فیلم هایی که بر روی پرده داره به یکی از خبرنگاران گفتش که ما متاسفیم این اعتصابی که صورت خواهد گرفت از سوی بازیگران، کمپانی منی که بازیگر هستم ولی کمپانی فیلمسازی دارم رو هم به هم خواهد ریخت، همه چیز رو تحت تاثیر قرار خواهد داد. و اینکه امروز رویترز نوشته بودش که کمپانی های فیلمسازی همونجور که تو گفتی کمپانی های ورشکسته‌ای هستن اکثرشون و این چنین تصمیمی از سوی اتحادیه بازیگران ممکنه بسیاری از اونها رو اصلا به ورطه تعطیلی بکشونه. ضمن اینکه هالیوود و صنعت فیلمسازی در امریکا اگر دوچار چنین بحرانی بشه، صنایع دیگه، مارکت های دیگر رو هم ممکنه تحت شعاع قرار بده، چون بسیاری از صنایع هستن که وابستن به صنعت فیلمسازی و دنیای هالیوود در لس آنجلس. بعد میخوام اشاره هم بکنم به این که چقدر هوش مصنوعی و خطری که بازیگران درباره هوش مصنوعی اشاره کردن در بیانیه‌شون براشون مهم بوده و از شروط اونهاست برای قراردادهای جدید. اونم اینه که باید حتما در قراردادهای جدید موضوع کپی رایت یا همون جعل سازی، دیپ فیک و همه اونها اشاره بشه بهش. خصوصا مریل استریپ و جنیفر لارنس اشاره کردن که به طور اخص اشاره کردن که اصلا چهره سازی صورت گرفته از طریق پلتفرم دیپ فیک برای اونها و همین باعث شدش که بیانیه اتحادیه بازیگران رو هزار بازیگر امضا کنن. از جمله پدرو پاسکال یا مثلا امروز ما دیدیم جین فوندا هم امضا کرده. ممنونم از تو نیلوفر منصوری، همکارم از لس آنجلس شهر فرشتگان با ما. ممنون از همراهیتون با بخش اول برنامه 24. برنامه رو با تصاویری زنده از فوران آتشفشانی در ایسلند در 30 کیلومتری جنوب غربی ریکاویک پایتخت این کشور به پایان میبریم.